خب داریم وارد کاروانسرا میشه. اتاق چمدان. خب اینجا الان وارد کاروانسرا شدیم، من دارم دنبال یه جای مناسب میگرم که بتونم ازش فیلم بگیرم. از جای دیگه حجرهای کاروانسرا رو میبینید، سرویس بهداشتی بیشتر تبدیل به اداره شده. بخشی از تاریخمونه که اینجا خوابیده. چیزی که من میبینم بیشتر شبیه اداره شد. حجره داره و اینجا فکر میکنم که اجاره میدن اینا رو. به صورت اتاق هست و اجاره میدن ظاهر. حالا قیمتاش هم میرم میپردم. خب همونطوری که گفتم اینجا بیشتر تبدیل شده به یه تجارتخونه، هتل. حالا میام قیمتاش هم میپرسم، این اجاره رو اجاره میدم که چی هست و چه جوریه قیمتاش. خب همین بود. حالا شب احتمالاً یه مقدار ترتمیزتر هست احتمالاً و ببخشید این مقدار روشن تر. اینا هم
اون آقا هم داره تلفنی صحبت میکنه، ولی نمیدونم با کیا داره صحبت میکنه. همه یه رستوران هم اینجا داره که اگه بخواییم میتونید برین استفاده بکنید. من پیشنهاد نمیدم. یه نکته دوستان، اینجا دو تا ورودی داره. یکی اگر شما از سمت شرق، یا بهتر بگم از سمت همدان وارد بیستون میشید، خب یه ورودی اونجا تابلو زده و میتونید بیاید اونجا و از اونجا وارد بشید، که از اون ورودی تا این کاروانسرا تقریبا یه چیزی حدود 20 دقیقه یک رو پیاده روی ممکنه برای بعضیاتون سخت باشه، ولی یه راه هم همین برداره. میتونید اگر صرفا فقط به قصد کاروانسرا میخواید بیاید، بیستون رو رد بکنید و بیاید یه مقدار جلوتر توی اون قسمت های جنگل های کاج. اونجا یه ورودی دیگه داره و میتونید از اونجا وارد بشید که میشه همین. اون یکی ورودی هم که عرض کردم از سمت همدان میاید وارد بیستون میشید، اون یکی ورودی هم که کل داستان و کل مجموعه بیستون رو میتونید بیاید ببینید. قیمت اتاقاش هم پرسیدم، اتاق دو تخته جذب بدیم بخونم دقیقشو، دو تخته حدود 1,750,000 تومان و یک تخته حدود ببخشید سه تخته 2,200,000 تومان. حالا بستگی به سلیقه داره، ولی خب یه مقدار قیمت ها بالاست دیگه، مثل بقیه چیزه که بالاست. برای یک شب، برای دو نفر 1,702,000,000 تومان از همی خورد زیاد. حالا ما کاری با این داستانش نداریم، بخوام یه فیلم هم از این نما داشته باشیم که دوستانی که عاشق این داستان هستن، عاشق طبیعت هستن، عاشق تاریخ هستن، عاشق جاهای دیدنی هستن، بتونن قشنگتر همه چی رو ببینن. این هم بازنمای از فرهاد تراش. توی تصویر چیز شبیه به کلبه دارین میبینین، که اونم یک حالت بوفه است، حالت سوپرمارکت یا همچین چیزی که میتونید برین ازش موادی که دوست دارین رو تهیه بکنید. من باز این منظره رو خیلی دوست دارم که داشته باشم. به نظرم اگر که اهل تاریخ و تمدن باشین، اهل گشت و گذار باشین، اگر روزی مسیرتون به غرب ایران بخوره و بیفته و به سمت بخواید شهرهای غربی مثل کرمانشاه، سنندج، همدان اینا بیاین، ارزش داره که بیاید یه بار بیستون رو ببینید از نزدیک. حالا به هر حال بخشی از تاریخ ماست و آدم ها با تاریخ زندگی میکنن و تاریخ بخشی از هویت ماست در تمام دنیا، منظورم بخشی از
زندگی کل انسان هست. حالا میخوام مسیرم رو کج بکنم و از این مسیر برگردم، اون مسیر رو که اومدم، ولی من میخوام از این مسیر برم ببینم که چیا هست و چی میتونم ببینم. دوست ندارم فیلم رو قطع بکنم به خاطر اینکه من احساس میکنم اینجا هر قدمش بخشی از تاریخه و دوست دارم همراه باشید با من و ببینید همه چیز رو از نزدیک و زیبایی ها رو با هم داشته باشیم و ببینیم. به پل چوبی معلوم نیست به کجا میره و چی بوده اینجا. حالا هیچ تابلویی هم نزدن، ولی هرچه که هست شاید بخشی از یک روستاست، شاید بخشی از یه چیز قدیمیه. هر چیزی که هست یه چیز کاملا قدیمی. دارم میگردم که اسمشم پیدا کنم. یه تابلو پیدا کردم، فکر میکنم تابلو اینجا باشه. خب بنای نیمه تمام ساسانی کاروانسرای ایلخانی. اینم بنای نیمه تمام ساسانی و کاروانسرای ایلخانی که نیمه تمام دیگه اسمش با خودش، بخشی از تاریخ که تمام نشد. بریم ببینیم این گوفه چی داره، چه خبره. چه